توی این سوال یه سطح مقطع اکسترود شده داده شده. صورت سوال میگه اگر این تیر با این سطح مقطع تحت نیروی 2 کیلو پوند رو به پایین یا عمودی قرار داشته باشه، تنش‌های برشی رو توی نقاط A, B, C, D, E پیدا کنید. توی این 5 تا نقطه تنش‌های برشی رو پیدا کنید. خب میدونیم که تنش برشی از رابطه تau برابر با VQ تقسیم بر IT به دست میاد. اول بریم مقدار I رو برای این سطح مقطع حساب کنیم که بعداً فقط جایگذاری کنیم توی عبارتمون. خب مقدار I میشه چی؟ مقدار I رو یک مربع کامل در نظر بگیریم. میشه 1/12 عرض مربع که هست میشه 2.5 1/12 2.5 ضرب در ارتفاع هم 2.5 ضرب در 2.5 به توان 3 ضرب در 2.5 به توان 3 منهای خب دو تا مستطیل اینجا داریم که عرض این دو تا مستطیل میشه چقدر؟ میشه 2 تا. خب عرض هر مستطیلی چقدر هست؟ میشه 2.5 منهای زخام 3 تا دونه زخامت که زخامت رو گفته 1/8 یعنی ممیز 125 هزارم. پس میشه 2.5 منهای 3 تا 125 هزارم 2.5 منهای 3 تا 125 هزارم تقسیم بر 2 که مقدارش میشه 2 تا 1/12. خب این عرض میشه 1/0625 1/0625 این میشه عرض هر کدوم از این مستطیل ها ضرب در ارتفاع هر کدوم از این مستطیل ها چقدر هست؟ خب میشه 2.5 منهای 2 تا 1/8 2.5 منهای 2 تا 1/8 میشه ارتفاع این مستطیل ها که میشه 2.25 به توان 3. این مقدار رو اگر حساب کنیم میشه 1/2382 اینچ به توان 4. خب این مقدار مومان اینرسی. حالا بریم برای تمام مقاطع تنش ها رو حساب کنیم. برای هر مقطع وقتی میخوام تنش رو حساب کنم اول مقدار Q رو حساب میکنم و بعد جایگذاری میکنم. خب توی مقطع A برای A خب اینجا نقطه شروع جریان برشی هست، پس Q A0 هست، Q A0 و تنش برشی هم توی A 0 میشه. این راجع به نقطه A. برای نقطه B خب من به این صورت برش میزنم که از نقطه A هم بگذره از این فاصله بین توی این سطح مقطع. این قسمت رو لازمه که من Q رو برای این قسمت حساب کنم. Q B چقدر میشه؟ Q B میشه مساحت قسمتی که انتخاب کردیم. خب مساحتش چقدر هست؟ مساحتش میشه ارتفاعش که هست 1/25 ضرب در عرض ورق که ممیز 125 هست ضرب در مرکز سطحش فاصلش تا پایین خب میشه 1/25 دوم. خب این مقدار اگر حساب کنیم میشه ممیز 0.9766 و میتونیم تاو بی رو براش حساب کنیم. تاو تو نقطه بی میشه نیرو که هست 2 کیلو پوند ضرب در کیو رو که پیدا کردیم ممیز 0.9766 تقسیم بر مومان اینرسی که داریمش 1/2382 ضرب در زخامت بی که همون 1/8 هست ممیز 125 هزارم. خب تاو بی رو اگر حساب بکنیم مقدارش میشه 1/26 KSI. این مقدار تاو بی. خب بریم سراغ تاو سی. این قسمت رو من پاک کنم. برای تاو سی اول برم کیو رو حساب کنم. کیوی سی چقدر میشه؟ کیوی سی
مساوی میشه با خب توی نقطه C من برش رو به این شکل میزنم. کیوی C میشه کیوی B به اضافه این مساحت کوچکی که اینجا هست. پس کیوی C رو اگر بخوام حساب کنم فقط کافیه که کیوی B رو که دارم این مقدار مساحت رو کیوش رو حساب کنم. خب پس کیوی C میشه کیوی B به اضافه خب این مساحت کیوش چقدر میشه؟ کیو رابطمون هست آ ضرب در وای بار. خب میشه مساحتش چجوری پیدا میشه؟ این قسمت میشه نصف این عرض که هست 1.25 یه دونه 1/8 ازش کم کنم، یه دونم 1/16 ازش کم میکنم، یعنی این فاصله نصف 1/8. پس کیوی C ارزش برای محاسبه مساحتش ارزش میشه 1.25 منهای 1/8 ضخامت و منهای 1/16 ضخامت. اگر این مقدار رو حساب کنیم مقدارش میشه برای کیوی C مقدار این ارز میشه 1.0625. خب ارتفاعش هم که 1/8 هست، 1/8 هم ما ارتفاع داریم، پس ضرب در ممیز 125 ضرب در خب ارتفاع یعنی محل مرکز سطح رو من بایستی پیدا کنم تا پایین. خب محلش میشه 1.25 منهای 1/16 یعنی از 1/8 تقسیم بر 2 1.25 منهای 1/16 بایستی بکنم که محل ارتفاع یا مقدار ارتفاع میشه 1.1875. خب مقدار کیوی C رو اگر حساب بکنیم میشه ممیز 25537. خب میتونیم حالا تاو C رو حساب کنیم. میشه نیرو که هست 2، کیو رو داریم ممیز 25537، ممان اینرسی رو توی مخرج داریم 1.2382 و ضرب در ضخامت C هم که همون ممیز 125,000 باشه مقدار تاو C به دست میاد. مقدار تاو C میشه تقریبا 3.3 KSI. این هم مقدار تاو C. بریم مقدار تاو D رو حساب کنیم. خب تاو D به چه شکلی؟ کیوی D رو اول حساب کنیم. کیوی D به چه شکلی حساب میشه؟ کیوی D رو به این شکل من برش میزنم که از این سطح مقطع ها بگذره. خب برای محاسبه کیوی D من میتونم کیوی C رو الان حساب کردم. قسمت کیوی C رو اگر که این مساحت رو به اصطلاح درگیر میکنه، پس کیوی D میشه 2 تا کیوی C به اضافه این مستطیل کوچولو این بالا. پس کیوی D رو به این شکل حساب میکنیم، میگیم که این مستطیل اینجا رو حساب میکنیم، مربع اینجا رو در اصل حساب میکنیم به اضافه 2 تا کیوی C میکنیم، چون از سمت چپ و راست 2 تا کیوی C داریم. پس کیوی D میشه 2 تا کیوی C به اضافه خب حالا این مستطیل کوچولو ابعادش چقدر هست؟ خب طول عرضش مشخصه ممیز 125 ضرب در ممیز 125. مرکز سطحش هم تا پایین چقدر هست؟ 1.25 منهای 1/16. این ضخامت 1/8 توی صورت سوال گفته، پس منهای 1/16 پس میشه ضرب در 1.1875. این کیو چقدر میشه؟ کیوی دی مقدارش رو اگر حساب کنیم کیوی 2 تا کیوی C رو از پایین بایستی جایگذاری بکنیم. البته مقدار کیوی دی میشه ممیز 52,929. خب میتونیم حالا تاو دی رو حساب کنیم. تاو دی میشه نیرو ضرب در کیو ممیز 52,929 تقسیم بر آی 1.2382. ضخامت رو هم که ممیز 125,000 داریم، ممیز 125,000. مقدار تاو دی میشه 6.84 KSI. این هم مقدار کیوی مقدار تاو C تاو دی. بریم سراغ آخرین نقطه. نقطه E هست. برای نقطه E
من کیوی ای رو اول حساب کنم. مقدار کیوی ای رو اگه بخوایم حساب کنیم میتونیم به این شکل حساب کنیم، بگیم کیوی دی رو داریم به اضافه کیوی مربوط به این مساحتی که رنگش کردم. پس میشه کیوی دی به اضافه خب این مساحت چقدر هست؟ مساحتش هست عرضش ممیز 125، ارتفاعش هم میشه 1/25 منهای 1/8 منهای 125,000. پس میشه ممیز 125 ضرب در 1/125 در اصل 1/25 منهای ممیز 125,000 میشه 1/125 ضرب در خب ارتفاعش چقدر هست؟ ارتفاعش هم میشه نصف این مقدار، یعنی 1/125 دوم. کیو رو اگر حساب بکنیم، کیو ای رو حساب بکنیم، مقدارش میشه ممیز 60,839. خب تو ای رو حالا به چه شکلی میشه حساب کرد؟ میشه نیرو ضرب در کیو یعنی ممیز 60,839 تقسیم بر مومان اینرسی 1/2382 ضرب در ضخامت که همون 125,000 یا 1/8 باشه. تو ای رو به این شکل اگر حساب بکنیم مقدارش میشه 7/86 کاس آی.